صدام حسین 24 سال قدرت مطلق در عراق و یکی از اعضای برجسته حزب بعث بود. اون 3 بار ازدواج کرد و در خلال ازدواجهاش صاحب 3 فرزند پسر و 3 فرزند دختر شد. توی این ویدیو سرنوشت اعضای خانواده صدام حسین رو براتون بازگو میکنیم. پس با ما همراه باشید. قبل از شروع اسماعین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. صدام در روستای اوجه شهر تکریت به دنیا آمد. پدرش چوپان بود و قبل از تولد صدام ناپدید شد. چند ماه بعد هم برادر بزرگترش به خاطر سرطان از دنیا رفت. مادر صدام به خاطر مرگ پسر بزرگش و ناپدید شدن شوهرش به شدت افسرده بود و تصمیم گرفت با خودکشی هم خودش رو از این درد و رنج رها کنه و هم فرزندی که توی شکم داشت رو وارد این دنیا نکنه. ولی موفق به این کار نشد و پسری که اسمش رو صدام گذاشت تو سال 1937 به دنیا آمد. صدام تا 3 سالگی تو خونه داییش خیرالله تلفاح زندگی کرد و بعد از ازدواج مجدد مادرش به خونه ناپدریش رفت. ناپدریش رفتار خشنی با اون داشت و اذیتش میکرد و در نهایت صدام وقتی 10 ساله بود از خونه فرار کرد و برگشت پیش داییش. دایی صدام که بعدها پدر زنش هم شد چیزای زیادی به صدام یاد داد و بعدها هم به یکی از مشاوران و حمایت کنندگان صدام بدل شد. صدام در طول دوران زندگیش 3 بار ازدواج کرد. اولین ازدواجش تو سن 26 سالگی با ساجده تلفاح دختر داییش بود که یک ازدواج سنتی بود. ساجده معلم بود و نتیجه این ازدواج 2 پسر به اسمهای اودای حسین و قصی حسین و 3 دختر به اسمهای رعنا، رقد و حلا بود. دومین ازدواج صدام با سمیره شهبندر و بعد از طلاق اجباری از شوهرش بود. سمیره همسر نورالدین صافی مدیر عامل هواپیمایی عراق بود و بعد از طلاق اجباری از همسرش به عقد صدام در اومد و گفته میشه که سمیره همسر مورد علاقه صدام بوده و پسری به اسم علی حاصل این ازدواج شد که صدام هیچ موقع حقوق قانونیش رو بهش نداد. همسر سوم صدام ندال همدانی مدیر کل مرکز تحقیقات انرژی خورشیدی در شورای تحقیقات علمی عراق بود که اونم مثل سمیره مجبور به ترک شوهرش و ازدواج با صدام شده بود. خب حالا که مقدمه ای از کودکی و ازدواج‌های صدام حسین گفتیم، بریم ببینیم سرنوشت اعضای این خانواده چی شد. اودای حسین اولین فرزند صدام سال 1965 به دنیا آمد و وقتی که پدرش رئیس جمهور عراق شد فقط 14 سال داشت، ولی راه و رسم آدمکشی و جنایت رو به خوبی از پدرش یاد گرفته بود. از نظر ظاهری هم بیشتر از برادر کوچیکترش قصی به صدام شباهت داشت و خیلی اعتقاد داشتن که هرزگی و لاابالیگری رو هم از پدرش به ارث برده. اودای فقط 15 سال داشت که اولین آدمکشی خودش رو انجام داد. از همون سنین اهل مشروب خوری و بدمستی بود و اولین خون رو هم توی همین حال ریخت. علا بشیر پزشک خانوادگی صدام که با روحیات اودای از نزدیک آشنا بود اون رو مبتلا به بیماری حاد روانی میدونه و معتقده که بیماری اودای بعد از ترورش تو دهه 90 بیشتر هم شد. اودای وسایل شکنجه مخصوص خودش رو اختراع کرده بود. یحیی عادل بدل اودای درباره اتاق‌های شکنجه اودای که تو ویلای دور افتاده تدارک دیده شده بود گفته اون یه قاب آهنی ساخته بود و آدم‌ها رو داخل اون میذاشت. این قاب پیچ‌هایی داشت که کم کم سفت میشد و به بدن فرد فرو میرفت. بارها شاهد بودم که وقتی اون بدبخت‌ها فریاد میکشیدن اودای قهقهه میزد و میگفت پیچ‌ها رو سفت‌تر کن. اون به عنوان رئیس کمیته المپیک عراق هم منصوب شده بود و نوع برخوردش با ورزشکاران عراقی هم در نوع خودش عجیب و غریب بود.
اون خانواده‌های ورزشکاران رو گروگان میگرفت و تهدید میکرد که اگر مدال نیارن به زنها تجاوز میکنه و مردها رو زنده زنده میسوزونه. فوتبالیستای قدیمی عراقی هنوز هم طعم شکنجه‌های اودای رو به یاد دارن. وقتی تو سال 2000 در مسابقات مقدماتی جام جهانی تیم فوتبال عراق مسابقه رو به لبنان باخت، اودای دستور داد هاشم حسن دروازه‌بان تیم و قحطان شاطر فوتبالیست دیگه عراقی که به نظرش توی این باخت مقصر بودن رو برای 3 روز شلاق بزنن. بقیه فوتبالیست‌ها هم از کتک‌های اودای در امان نموندن و عده‌ای هم سر از چاه توالت درآوردن. صدام اوایل از کارهای پسرش لذت می‌برد، ولی وقتی اودای 23 ساله بود و در یک مجلس رسمی کامل حنا محافظ مسیحی صدام رو با شلیک گلوله‌های پی در پی کشت، کفر صدام رو درآورد. صدام فهمید که جانی بودن تنها برای خوب بودن پسرش کافی نیست وقتی که عقل در سر نداره. گفته شده که کامل حنا باعث آشنایی و ازدواج صدام با دومین همسرش شده بود و این موضوع اودای حسین رو حسابی عصبانی کرده بود. به همین خاطر دیگه مشاغل حساس رو به اودای واگذار نکرد و با وجودی که اون پسر بزرگتر بود ترجیح داد قصی که زیرکتر و بیرحمتر بود رو جانشین خودش کنه. قصی صدام سال 1966 یعنی 1 سال بعد از اودای به دنیا آمد. قصی برخلاف برادرش اهل هیاهو نبود. کمتر هرزگی میکرد و بیشتر دوست داشت در سایه باقی بمونه. قصی از همون اول به صدام نشون داد که هر اندازه که پدرش بخواد بیرحمه و در عین حال آروم و محتاط. صدام به قصی اعتماد کامل داشت. اونقدر که در روزهای پایانی حکومت صدام قصی یکی از 2 نفری بود که میدونه صدام دقیقاً کجا مخفی شده. قصی بعد از فرار پدرش از بغداد حاکم این شهر بود. برخلاف برادرش همیشه به جنایت در مقیاس بزرگ فکر میکرد. اون همون جنایتکاریه که به خاطر دشمنی با شیعیان دستور قتل عام اونا رو داد. فیلم‌های وحشتناکی که با عنوان جنایات صدام بعد از مرگش منتشر شد بیشتر کارایی بود که زیر نظر قصی انجام می‌گرفت. وقتی صدام می‌خواست قصی رو برای جانشینی خودش معرفی کنه اعتقاد داشت که با شخصیت نامتعادل اون و روحیه همراه با خونخواریش میشه سالها عراق رو تو آتش دیکتاتوری حزب بعث و خاندان صدام نگه داشت. بعضی از گزارش‌ها از نقش قصی در شکنجه و شهادت تعدادی از اسرای ایرانی در جریان جنگ ایران و عراق حکایت داره. قصی چه در زمان جنگ ایران و عراق و چه در زمان سرکوب مردم کرد عراق علاقه زیادی به زدن تیر خلاص داشت. اون عاشق کشتار در حجم بالا بود، به خصوص که این کشتار به دست خودش انجام می‌شد. بعد از حمله آمریکا به عراق تو سال 2003 صدام حسین به همراه 2 پسرش از بغداد فرار کردند و دولت آمریکا برای خبری که به پیدا کردن صدام و پسرانش کمک کنه جایزه گذاشته بود. برای خودش 25 میلیون دلار و برای هر کدوم از پسرانش 15 میلیون دلار. جستجوها به نتیجه رسید و لشکر 101 هواورد ارتش آمریکا 4 روز بعد از ورود به بغداد به خونه‌ای حمله کرد که اودای و قصی در اونجا مخفی شده بودند. نظامیان تلاش زیادی کردند که پسران صدام رو زنده دستگیر کنند، ولی چون تیراندازی از داخل خونه قطع نمی‌شد موفق نشدن و هر دو به طرز فجیحی کشته شدند. صدام حسین بعد از حمله آمریکا و متحدانش به عراق مقامش را از دست داد و در 13 دسامبر سال 2003 به وسیله نیروهای آمریکایی در حالی که در یک زیرزمین در حیاط خانه روستایی حوالی زادگاهش مخفی شده بود دستگیر شد و تو دادگاه ویژه جرایم سران عراق محاکمه و به اعدام محکوم شد و در نهایت در روز 30 دسامبر 2006 همزمان با عید قربان در بغداد به دار آویخته شد. و اما سرنوشت اعضای دیگه خانواده صدام. ساجده همسر اول صدام حسین در زمان حمله آمریکا به عراق به همراه دخترانش به اردن رفت. رغد و رعنا در اردن موندن، ولی مادرشون ساجده به همراه دختر کوچیکترش حلا
به قطر رفت. سمیره همسر دوم صدام و پسرش علی هم در زمان حمله نیروهای آمریکا به عراق اول به سوریه و بعد به لبنان رفتند و در نهایت راهی کانادا شدند. از سرنوشت نضال سومین همسر صدام اخبار زیادی منتشر نشده، ولی طبق برخی اخبار اون در حال حاضر در یک کشور غربی زندگی میکنه. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.